My name is Faisal Nafar. أول نفر ماسك بكل بري بلوچستان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قوم امیدوارم که جور و صحتمند و سلامت باشین، بله باشین، خنده باشه و در هر سری دنیا که هستین خوشحال زندگی تر کنین. دوستای گل قد از ما یک بهترین شخصیت امروز قد از ما موجود است، یک استار، یک ستاره، یک کسی که قدی کار خو معاشره از ما و شما را روشن کرده و فخر و قوم جور شده. امروز کسی قد از ما موجود است، میشمایله. ما خوش آمدید بگیم و این ویدیو را تا آخر شتو کنیم که میشمایله چقدر زحمت کشیده تا که در این مقام رسیده و برای از ما چیز سرفخری آورده. اینا را کسی از خود میشمایله بخیر دانه پرسان مونیم و این سفر میشمایله را ما پرسان مونیم و شما ویدیو را تا آخر تو کنین تا که تمام جدوجهد یا کوشش های میشمایله را کسی شما باخبر شونین و همیشه کوشش های خود شما هم جاری اشته بتنین و کامیاب شدین و یک روز کسی بلده قوم، بلده خانواده، بلده تمام مردم کسی سرفخری قوم جور شده پیش باید. السلام علیکم میشمایله. علیکم السلام. خوب اینجام شما دوستای گل. امیدوارم که خوب باشین، جور باشین در هر جایی که هستین. نامم است شمایل کاظمی و این سفر که ما شروع کردم از 12 سالگی شروع کردم و در این کلاب که ما رفتم دوست بابی میاد. بابیم زد मतलब چیزای زیر ممکن تعریفش که یک آدمی فول چیزا است، امی ترقی و پیشرفت همیشه دزو است و امی تا کلاب خور امی تا چیزا تا پیشرفت دیده و امی تعریفار که ما شنیدم باز این شوق از ما از ریزگی بود، چون که ما ریزه بمونه تیوی زیاد سیل میکرد و امی فایتای UFC را و این روز ما اینا دعوت کده و ایسی فخر از مایه و ایسی فخری کرا قوم مایه که امروز ما در زی لیول رستم. ما در تایم که 12 ساله بودم این سفر از ما از 12 سالگی شروع شد. زیاد شوق داشتم که مثلا یک روز ما چیزا باشم، یک روز کلانترین فایتر ما جور شدم و بخوایم که نام قوم خوره، مردم خوره و خانواده خوره سر بلند کنم. امی سفر از ما از 12 سالگی شروع شد. من تقریبا 5 سال میشه که ما این سفر درو ادامه داریم و میخوایم انشالله به بهترین سطح برسیم و خواهیم که ما از این کلاب رفتم از ما یاد گرفتم هنر شده و این باعث فخری پر قوم است که یک دختر از رای یک روز در این جای برسه. خب میشمایله بسیار زیاد تشکر که آقای فداحسین کاظمی را ما بسیار شکریه دارم، بسیار تشکری اسم آدم که اونا بله هر شاگردای خود زیاد زحمت میکشه و بسیار جای سر فخر است که ما مثل از اونا وری ماستر داره، مثل از اونا کسته آدمایی داره که نو نسل ده یک هنر یاد میده، یک تکنیک یاد میده که اونا بلده از اونا سرفخری باشه. خب میشمایله دوباره سفر از خود خود بگین که اولنا فایت شما در مابین نیشنل کی بوده؟ کدام فایت شما در مابین نیشنل و چی وقت شما برای نیشنل اول دفعه رفتن فایت کرده؟ اول دفعه که ما برای نیشنل رفتن در 2023 بوده. در اونجام که اول نیشنل بود و قصه اکسپریانس نداشتم. لازم الحمدلله سیلور میره لمادم سیکن پوزیشن و دو دفعه دیگر که نیشنل بازیدم تقریبا یک نیم ماه پیش بوده که اردوش یک از پشت دیگه شد. اول که نیشنل شده که الحمدلله برای بلوچستان و ریکارد بلوچستان میده کردیم. بلوچستان در تاریخ 74 سال میشده که بلوچستان فصل نماده، لیکن ما ریکارد میده کردیم تقریبا 8 دانه گلد و 4 دانه سیلور از کلاب از ما آماده داد و از منیزم یک دانش ما بودم و از تقریبا بعد از امزی نیشنل دیگه یک ماه بعد نیشنل گیم شده که ما برای زیاد مهنت میکردیم. از درس مرس خوز پڑھائی خورا دور منده از کار زندگی خانه، بس خالی فوکس ما برای امزی گیم بود که ما باید امی گیم را جیت کنی نیلی که یک دفعه ریکارد میده دی بس دفعه دیگه نیلی که ما واپس دیگه کسیز پیش ما بگیره، چای آرمی باشه وابده باشه هر دیپارت که باشه بلوچستان ما باید که امی چیزای خورا امی کوشش خورا کده باری که واپس امی کامیابی را برای قوم خو برای خورا ملک بگیری. بسیار خوب. خب میس شمایله اینا بلده از ما بگین که شما که سفر جاری کردین یا شروع کردین خودون شما زیاد شوق داشتین یا نه بابه شما زیاد مادرشون، پدرشون، برارشون اونا هم قدر شما ساعت داد که شما بچه برن در چیز شوق دارین برن یا خودگون شما شوق داشتین شما خودگون شما در زی گیم طرف گیم رفتین؟
خودم شوق داشتم دیگه، فیملی والا ما زیاد سپورت میکرد، فیملی ما فرندز ما. بس ما که در زیر قدم اشتم امی در سات فیملی والا امی سپورت کرد، فرندز ما، فرندای ما و خاص کر استادای ما، टीचर में इना क्लोज सपोर्ट कर बस तामजी लेवल के मार तो ऑल टाइम बलूचिस्तान चैंपियन तो मतलब तमाम गोल्ड मादो चैंपियन बस नेशनल चैंपियन इन दफा गोल्ड मादो अल्हम्दुलिल्लाह قدي the national game مو 11 تیم بودک، آرمی، وابرا، KPK، AGC، ایر فورس، پولیس، سین، AJK، मतलब टोटल 11 تیم بود، مزمنه 11 تیم. الحمدلله گل مادم آخرنا فاینل من که بوده قدی آرمی بودک، آرمی رو شکست دادیم. خب بسیار خوب، بسیار مبارک شونه و بسیار جای فخر است دوستا که یک دختر قوم بتونه در 5 سال کوشش های خود جاری بله و نگفتنم نه که در اینجی کوشش های مادر پدرشم بوده، از استادشم بوده و از خودشم بوده که اینا همیشه سر وقت کلب مرافته و ترینینگ بوده و اینا اینقدر کوشش مونه که در مابین 2 ماه 3 ماه کسته اینا 2 کلانترین گیم رکسته جید مونه و گولد میدل میگیره مابین چی ای بلده از مو بلده اشتمو بلده تمام کسته جای فخر است. خب میشه مایده ای قص ماشالله میدل خود زیاد معلوم میشه. این میدل را در دوران 5 سال شما گرفتین؟ ایرا الحمدلله من 5 سال گرفتم بس 3 دنیشی از نیشنل دیگهش از بلوچستان، آل تایم بلوچستان چمپیون است. خب بسیار خوب. در مابین این دفعه که گیم شده بوده که این دفعه شما گلد میدل گرفتین مابین نیشنل که خودتون گفتین که 11 تیم بوده، مابین از 11 تیم که شما شرکت کرده بودین از مابین چند نفر کس شما گلد میدل حاصل کرده؟ از من امی 11 تیم بود، 11 نفر بود دیگه، امی در 11 نفر من دیگه فایت دارم بس ما تقریبا فایت شدم اول 3 فایت کردم چرا که امی درایم که بده شد قد 3 نفر بده شد اول نیشتم از جد کردم मतलब فایت کنم من 1 منت ختم کردم چرا تکنیکال والا که بازی کنی بریادم آسان میشه. دوم فایت کنم امی والا تکنیکال والا بازی کردم بس سیم نفر ما قدی آرمی بود سخت‌ترین دیپارچر که آرمی لگیست پاکستان دیگه اون سخت برای آدم بس کوشش کنه ایشتون دیگه من زیم آرمی رو شکست دادم. جای کلار بریزم فخر پدر مادرم یا دعای رقم بود، دعای پدر مادرم بود، تشکری مونستم. بسیار خوب، موم از والدین گرامی از نام بسیار زیاد تشکری مونی از دوستایشی از استادایشی. خب بلده از این نیشنل گیم در دوران از تاک شما بلده از تیم سلیکت شونین بلده نیشنل گیم شما بورین آخری فایت های کنین که در مابین امزو 11 تیم شما را پیدا کنین. چند نفر توتالی اراوند شما گفته میتونین چند نفر از اول بلده از کوشش میکرد که در این مرحله برسه؟ تقریبا 500 نفر بود. انا از طرف بلوچستان که ما رفته دی 500 نفر من 500 نفر اول آدم که گل اومد دیگه اومدن मतलब سیلور گرفتن برونز گرفتن لیکن من نزدیک 500 نفر اول نفر که ما از گل اومدم برای بلوچستان. بسیار خوب. خب دوستان مابین 500 نفر کمپیت کردو و در مرحله نهایی رسیدو در بله فصل رسیدو بسیار جگر میخواه، بسیار کوشش ها میخواه، بسیار مهنت میخواه که اینا کوشش کردن و در زی عمر کم که اینا خودگون چه گفته از عمر 12 سالگی اینا شروع کرده و برای فعلا عمر از اینا هسته 17 و در مابین 17 سالگی اینا کسته نیشنل چمپیون میشه و بلده بلوچستان بلده ازرق کسته اینا سرفخری میره. مو باید تمام مو ایتر شاگردارا ایتر جوانارا ایتر چمپیونز خورا باید تاجری بدی و قد کمک کنی تاکه اینا پیشرفت کرده بوره و بلده از مو زیادتر افتخارات گرفته بایره. خب مس بلده از مویرم بگین که شما برای فعلا خودتون گفتین که زیر تعلیم هم هستین، کدام کلاس داره و تعلیم حاصل که داره؟ امسال می کالج ختم کردم دیگه انشالله می نمبرای مبایم زی میخوایم پیشم بخوانم یوبی بخوانم و ساعت قدمزی قد کلاب پیش برم اینانی مازی پیش از طرف بلوچستان بازی میکردم و زیادی مارم تیم آرمی میخواه داره و ام تیم وابره میخواه که از طرف از ما بازی کن بس ما خود ما میخوایم در تیم وابره برم ازی بازی انشالله که بازی کردم از طرف دیپارت بازی از طرف وابره. خب میس بلده از مویرم بگین که
میخواین از طریق درس هم بخیر پیشرفت کنین یا نه صرف همین گیم رو میخواین پیش بردین؟ درس‌های هم بخوانیم، پڑھائی خودم مکمل کنم و साथ साथ قضیه کلاب هم پیش ببرم. این برای ما سخت است، لیکن ما جگر داخل شده میخوایم گیر پیش ببرم دیگه. اینانی تقریبا 3 ماه بعد یا 4 ماه بعد سیف گیم میشه. میخوایم برای زو زیاد مهنت کنم که انشالله اوشتم گل بیرم برای رقم خوب و حمایت شما دوستان میخوایم. خب سیف گیم که بازی میشه ایشی بخیر در کجا میشه؟ ایشه مگفت که این دفعه اسلام آباد میشه، شاید اسلام آباد شده. یه مابین نیشنل گیم یا اینترنشنل بیستاب میشه؟ نه این اینترنشنل والا حساب میشه. خب مو بسیار تشویق هم مانی شما را انشالله دوستا اگر شما میخواین تشویق کنین، شما میتونین که لفظی والا تشویق کنین، شما میتونین مورالی که آدم را یک نفر تشویق کنین، یک فوتو رو شیر کده شما تشویق کنین، یا کس شما میتونین که بیکاپ بدین یا سپورت بدین. بیکاپ مثال شما میتونین که فند بدین تاکه امو اولاد ازمو که درو شوق میخواه پیش ببره یا میخواه کوششای خود جاری بیله. بعضی هایشی ترسته که اکنومیکلی بسیار ویک هسته، اونا رو باید مو شما باید که چی کمک کنیم اکنومیکلی اقتصادی طور پر مو باید اونا رو بیکاپ بدیم تشویق کنیم تاکه اونا در آینده امو گیم خوره پیش برده بیتنه و بلده از مو شما سرفخری آورده بیتنه، یک میدل آورده بیتنه بلده از مو شما که مو نیاز داریم. اگر مو اولادای خوره کم بیکاپ بدیم، کم پس پشت استاد شونیم، همیشه این عکسته بلده از مو سرفخری آورده و سرفخری میره. خب میشمایل داخل برای دوستا چیز پیغام داره؟ پیغام از من این است که مطلب یک دختر آزرکی است یا یک بچه آزر است، کوشش کن تا هر چی میتونین او رو سپورت کن، دلداری بدین که او پیش رفته نام شما رو، نام فیملی خود، نام خود رو بال ببرسته بلند کنه. بسیار خوب دوستا، تو خیلی وقتی که مو یک کار را شروع مونی، چاهی او کار خوب باشه چاهی او کار بد باشه، خدا نخواسته، اگر مو کار خوب را شروع مونی، اگر مو موفق میشید از او کار خوب، اگر مو را کس پس پشت مو استاد میشه سپورت مونه، مو کس سرفخری نه تنها بلده خانوادگی خمیری، نه تنها بلده خانواده خون، نه تنها بلده قوم خو، بلکه بلده پورا معاشره، بلکه بلده پورا ملک خو کس مو سرفخری آورده میتونه. دیگه در این لحاظ ما کس از تمامی جوانای کوشش مونم که همیشه پوزیتیو اتیتیود داشته باشین، پوزیتیو بیهیویر داشته باشین و پوزیتیو کارا کنین تاکه شما هم بتونین یک سرفخری برای فامیل خو و یک سرفخری برای خانواده، دوست و بست خو، قوم خو، قبیله خو و حتی بلده ملک خو آورده بتونین مثل مایله. و مو دوباره داخل کسته بسیار زیاد تشکری مونیم از مثل مایله که اینا مور وقت دادن و از سرفیدا حسین کاظمی صاحب که اونا خود چیم روز مور وقت دادن تنیست یک جای مصروف بودن، از اونا هم زیاد تشکری مونیم. مثل مایله بسیار زیاد تشکر که در برنامه آمدین مور وقت دادین، بسیار زیاد تشکر. تشکر شما که ما اینجا وقت دادین و چیز دعوت کردین. خب دوستا از تمام شون بسیار زیاد تشکر و چینل را سابسکرایب حتما کنین تاکه دیگه برنامه از خوب از مورا شما بیننده باشین و بینگرنین و بعضی از چمپیونز که مو نمبرش نداره انشالله مو در زودترین وقت از اونا هم اینترویو و غیره میگیری و شما میتونین که سفری کوششات از اونا را هم شما بینگرنین. تا یک برنامه را از شما اجازه میتونم وقت تمام شون خوش و خداحافظی تمام شد.